امروز به روایتی روز شهادت آقا علی بن موسی رضاست و روز زیارتی آقا علی بن موسی رضاست. در محضر خادم الرضا حاج قاسم سلیمانی هستیم. انشالله که به نگاه دعای خادم الرضا علی بن موسی رضا به زودی عازم سفر زیارتی مشهد مقدس بشیم. بازم به ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. در روایتی وجود نازنین علی بن موسی رضا فرمودن که کسی که از خدای متعال طلب بهشت میکنه، یعنی بهشت رو از خدای متعال طلب میکنه، ولی در برابر سختی ها استقامت از خودش به خرج نمیده، فقط احتحز به نفسه، خودش رو مسخره کرده. شاید منظور از سختی ها سختی دینداریه. در کلام امام رضا علیه السلام دین نگه داشتن در این آخر از زمان سخته. انسان نمیتونه بدون اینکه سختی های دین رو مثل سختی نماز خوندن، سختی حجاب داشتن، سختی روزه گرفتن، سختی بندگی خدا در عصر که خیلی بیدینی و بیقیدی رو یک نوع افتخار میدونن، انسان وقتی دیندار باشه، دیندار حقیقی باشه، در کنارش وقتی طلب بهشت میکنه از خود متعال، خدا اونو به مقصودش میرسونه. ولی اگر یک کسی دنبال سختی ها نباشه، سختی های دینداری فرار کنه، سختی های دینداری، آقا فهمونه که گرچه طلب بهشت هم کنه داره که خودشو مسخره کرده. انشالله با نگاه و دعای خاصی علی بن موسی رضا همون جز دینداران واقعی باشیم، در برابر تمام سختی های این چند روزه دنیا استقامت و پایداری به خرج بدیم به برکت صلوات بر محمد و آل محمد.